سلام دوستان عزیز. من امروز میخوام یه مدل از زیر دیوانی حصیری رو بهتون آموزش بدم که با محلول‌های پلاستیکی بافته میشه. امیدوارم دوست داشته باشید. بریم که با هم ببافیم. برای شروع ما من خودم با محلول 2/3 بافتم. 13 تا 45 سانت جدا کردم. این 13 تا 45 تا شما هر رنگ نسکافه روشن تیر و اینا فرقی نمیکنه. این 13 تا 7 تاشو میذارم زیر کار، 6 تا میذارم روی کار. نخ مادر من حدوداً 3.5 متره. از وسط چشم میکنم، تاش میکنم و به دور اون حلقه زیری بافتم قرار میدم. اینجا برای که بتونم کار رو ثابت نگه دارم یه مقدار از پام کمک گرفتن که بتونم کار رو تو شروع خیلی قشنگ محکم و ایستایی خیلی خوبی داشته باشه، کارم شل نباشه. از اون دو تا نخ زیری رو زیر و رو بین کارم رد میکنم. توی تصویر کاملا مشخصه. 2 دور به صورت زیر و رو رد میکنم تا به سر رج برسم. وقتی سر رج رسیدم 2 سمت نخ رو با هم دیگه میگیرم و اینجا کار من شروع میشه. اول یکم کشش میدم که قشنگ کار من تو مرکز قرار بگیره. حالا دو تا کار رو زیر و رو جدا میکنم. یه پیچ میدم به کارم و زیر و رو جداش میکنم. هر رشته رو 2 تا میگیرم. دوباره با پام ثابت نگه میدارم، یک کمم کشش میدم که فاصله مرکز کارم نیفته و دوباره 2 تا نخامو جدا میکنم. خب یکی از قسمت‌های من 7 تا، یعنی دیدید یه دونه من اینجا الان یه دونه مونده. این یه دونه رو با یه دونه کناری اون مشترک میگیرم و 2 تا رو با هم دیگه به صورت یه رشته در میارم. به همین صورت دور کارم رو 2 تا میکنم، یعنی نخه یه پیچ میدم و این به اسم اینو بگم یعنی تریکه ها رو به صورت ستونی جدا میکنم. الان به سر رج رسیدم. یعنی من یک دور بافتم. از اینجا یه نکته‌ای داره که خیلی مهمه. شما زمانی که دارید تریک ها رو 2 تا جدا میکنید حواستون باشه 2 تایی که دارید جدا میکنید با 2 تای زیر یکی باشه. الان نکنید مال من نبود. یه کشش میدم، یکم میکشم کارم و ببینم که کدوم نخه از مقابل 2 تاشون با هم دیگه جابجا میشن و دقیقاً 2 تای روبروی رو چیز میکنم، جدا میکنم. الان 2 تا گرفتم. خب من 2 تا گرفتم. نکنید الان بازم اینجا اشتباه شد. میبینم که 2 تای روبرویش دقیقاً نیستن. 2 تای روبروی همو میگیرم خب تا اینکه بتونم به سر رجم برسم. وقتی به سر رج میرسم یعنی من یک دور کامل بافت زدم. من برای این مدل زیرلیوانی چون با نخ 2/3 بافتم حدود 6 رج میبافم. شما بستگی به اون ضخامت نختون داره که چند رج ببافید. ما یه چیزی میخوایم حدوداً 12 ثانیه نهایتاً 13 ثانیه، بیشتر از اون دیگه مثلا برای زیرلیوانی مناسب نمیتونه باشه. همین این بافت تکراره، یعنی یه بافت 2 تا نخ رو زیر و رو میکنم و دور تریکه ها میبافم. این بافت رو من همینطور ادامه باید بدم تا زمانی که به 6 رج برسم و دقیقاً هم مشخصه. وقتی میرسم به سر رج مثلا الان باید بشمارم مثلا چند تا بافتم. فکر کنم رج سومه. رج سوم رو دارم میبافم. 3 رج دیگه ببافم کافیه. فقط نکته‌ای که اینجا داره مهمه، نه بافت که تکراری، ولی نکته‌های مهمه که یه مقدار شما سعی کنید با پاتون کنترل کنید کارو که بافت کج و کوله نشه و یه کشش نختون هم مناسب باشه. نه خیلی بکشید که کار گود بیفته و نه انقدر شل ببافید که مثلا تریک‌ها توش جابجا بشه و کار خوش فرم نشه. یه کشش مناسب که بدید دستتون میاد تا چه حد بکشید و اینا. وگرنه بافت همینجور تکرار زیر رو میبافید و تریک‌ها رو دور این نخ اصلی رو دور این تریکه ها میزنید تا زمانی که 6 رجتون کامل بشه. میشمارید دقیقاً، یعنی تریک های این سمت با اون سمت باید دقیقاً 6 تا باشه. الان من تموم شد کار. درسته؟ میخوام کور کنم نخ چیزامو. خب یک نخ رو رد میکنم. این وسیله واسه خیلی جالب و خوبیه. همه این میلای بافتنی تو خالیه. من بریدمش، تریک ها رو داخلش رد میکنم. بعدی هم دیدید آوردم پشت تریکه بعدی، از اینجا ردش میکنم. الان اون کف کار من بافته شد. برای اینکه مثلا یکم مرتب شه کارم یکم کشش میدم. حالا با این حالت کفچینا، قیچه کفچینی اون انتهاشو میبرم.
خب تمیزم ببرید، سعی کنید حالتی باشه که ازش نیامده باشه بیرون، مرتب باشه. حالا ما میخوایم برای زیبایی کار یه لبه شیکی بزنیم برای دور کارم. میایم 13 تا نخ دیگه حدودا 35 تا 37 سانت جدا میکنم. دو تا رشته نخ رو از هم باز میکنم و با استفاده از همون وسیله، همون میلهه، خب میلهه رو رد میکنم چون سخته بخوام با دست رد کنم، چون کارم محکم بافتم خیلی سخته بخوام با دست رد کنم. اینجوری نخ میذارم وسط بین دو تا نخ دیگه، یعنی من هر تریکم 3 رشته نخ داره. ما میخوایم دور کار رو به همین صورت ادامه بدیم. یعنی دو تا رشته نخ رو من از هم باز میکنم، تریکه که میخوام اضافه کنم وسط ردش میکنم. خیلی هم نکنید پایین نیادش، دست من یه جای نگه میدارم که خیلی تریکا پایین نیاد که جلوه کار زشت نباشه. خب به همین صورت من ادامه میدم، یعنی یکی یکی تریکا رو به حوصله باز میکنم از وسط و تریکه اضافه رو که میخوام اضافه نخو ما بین این رد میکنم و میفرستم تا لبه کار، نه خیلی خیلی پایین نه خیلی خیلی بالا که بین بافتم خارج بشه از بافتم. همینو به این صورت شما ادامه بدید. یعنی شما با 13 تا نخ سر انداختید، پس 13 تا نخ هم میخواید که ما بین اینا اضافه کنید. شما میتونید با همون تریکای دوتایی هم اون لبه کار رو بزنید، ولی وقتی 3 تایی میشه اون لبه کار خیلی خوشگل‌تر و قشنگ‌تر، خیلی فرمش قشنگ‌تر میشه در انتهای کار. من یکی کمی فیلمو تندتر کردم که اون دور کار رو تا آخر بزنم. الانم آخرین تریکه رو زدم، حالا میخوام شروع کنم لبه کار بزنم. اینجا یه کوچولو دقتی میخواد وگرنه کار دوبار تکرار میشه. میام اولیه رو از زیر تریکه بعدی رد میکنم، از روی تریکه بعد و دوباره از زیر تریکه بعد. متوجه شدید؟ پس یه زیر، یه رو، یه زیر. به زیری که رسیدیم اون تریکه ها رو ما بین بافت رد میکنیم. یکی یکی نخا رو به ترتیب هم رد کنید. نخا رو طوری رد کنید که پشت سر هم قرار بگیره، یه طوری نباشه که نخا روی هم دیگه بیفتن. الان همینطوری که شما دارید تو تصویر میبینید من یه دونه نخا رو رد کردم، حالا با دست مرتبشون میکنم، یکی یکی به اندازه کشش میدم. به این حالت میشه، خیلی چیز خوشگلی میشه. برای بعد دوباره زیر تریکه بعدی، روی تریکه بعدی و دوباره زیر تریکه بعدی. متوجه شدید؟ خب حالا همینم باید به ترتیب دوباره از این وسیله استفاده میکنم. نخ اول به ترتیب، نخ دوم. وقتی به ترتیب باشه کار خیلی قشنگ روی هم میخوابه، قلمبه نمیفته وسط کار. سومی هم رد میکنم. وقتی همه رو رد کردم با کشش دستم مرتبشون میکنم که 3 تاشون کنار هم دیگه قرار بگیره. ما قراره همین حالت رو کل بافت ادامه بدیم. یعنی زیر تریکه، روی تریکه، دوباره زیر تریکه و با استفاده از این وسیله کار رو مخفی میکنید. این وسیله هم میتونید داخل خرازی تهیه کنید، بگید که از این میله بافتنی شماره فکر کنم 4 یا 6ش هست، بگید تو خالی باشه. بعد بیاید با یه انبرده از چیزی نصفش کنید، لبش رو حالت بدید که اینجوری گرد بشه و خیلی راحت میتونید تریکاشو از داخل کار رد کنید. چون بخواید با دست یا مثلا پیش گوشتی کارو کنید خیلی کار سخت میشه و به دستتون خیلی اذیت میکنه. من چون نخم 2/3 دهم بود مدل نازک‌ترش رو گرفتم، چون نخ خیلی راحت تر رد میشه. خب هر چقدر میریم جلوتر سعی کنید بافتتون رو هی مرتب کنید که نخات همشون تو یک جهت باشن و بلند و کوتاه نباشن. دیگه اینجا نیازی به توضیحات اضافه من نیست چون کار داره تکرار میشه و یکی یکی ما داریم لبه ها رو میبافیم. این کار برای زیر دیوانه خیلی چیز جالب و خوشگلیه، خیلی محکمه و قابل شستشوه و اصلا لک و چیزی هم روی میز عسلی و کنار مبلی شما نمیافته که لک چای چیزی قرار بگیره. رنگای خوشگلی هم داره، رنگ نسکافه‌ای داره، تیره و روشنشو داره، کرم داره، بعضی که رنگای شادتر هم دوست دارن، همه مدل رنگی رو داره. میتونید از این مدل ها ببافید، 3 تا 6 تایی برای فروش و برای خونه خودتون ازش استفاده کنید. خب من دیگه الان دارم به اون 3 تای آخر میشم. اینجا به نکته مهم. خب من 3 تا دیگه دارم، درسته؟ خب
اولیه رو از زیر رد میکنم طبق روال، بعدی رو. اینجا من باید کمی نخهای اونه که بافتم کم شل کنم که بتونم اون نخهایی که الان میخوام ببافم و بین کار رد کنم. من 3 تا کارا رو یه ذره شل میکنم که جا باز بشه و بتونم نخهامو رد کنم. خب زیر تریکه، روی تریکه. خب این از زیره به این صورت. من فقط برای نشون بدم از زیر ردش کردم، وگرنه دور بعد بیارمش بیرون، یه دونه نخها رو از اون زیر یکی یکی ردشون کنم. این قسمت آخرش رو به حوصله انجام بدید، چون همه نخها الان اومدن تجمع کردن از اینجا در اومدن، یه کمی کار برای شما سخت میکنه، ولی همین دوتا فقط دیگه مونده. بعدش یه قراره کار رو نخهای اضافه رو بچینیم. خب اینجا نخ دوم و سومم میکشم به یه اندازه میشه. الان شد 2 تا نخ که دارم من. خب میام از زیر رد میکنم، دوباره نکنید مشخص از رو از بالا یکی یکی نخها رد میکنم و زیر دوباره. بعد اگه اینجا گیج شدید خیلی مشخصه، شما تریکه قبلی رو نگاه کنید از کجا در اومده، بعدی باید کنارش باشه، یعنی چیزی رو جا نندازید. بعدی تریکه ها باید دقیقاً کنار تریکه های قبلی در بیان بیرون. یکی یکی اینم رد میکنم. خب شما میتونستید اون نخها رو یکم کوتاه‌تر بگیرید. من به عمد یکم بلندتر گرفتم، چون اینجا دیدید میخواد مثلا نخها رو بکشید، نیاز داره که یکم نخ بلند باشه که بتونید کشش رو بهش بدید. و اینم حدود مثلا بین 40 سانت هم اوکی بوده، یا مثلا 37 سانت هم اوکیه، ولی من بخاطر که بتونم با دستم راحت نخها رو بکشم یکم بلندتر گرفتم. ما به آخرین تریک رسیدیم. خب اینجا نکنید ما قراره از زیر تریکه بعدی ردش میکنیم، از زیر میاییم بالا. خب 3 تا هم با هم بیارید. خب از روی بعدی میفرستیم بره داخل، از رو میفرستیم بره داخل. خب حالا دیگه الان مشخصه بین 2 تا تریکه که اونجا رد شده اون وسط خالیه، یکی یکی بعد اونجا ردشون کنیم. دیدید این وسط خالیه، یعنی شما اگه متوجه نشدید کجا باید رد کنید مشخصه. تریک های کناری ها رو نگاه میکنید، جایی که خالی آخرین تریک ها رو یکی یکی رد میکنید. خب آخرین تریک ها رو رد میکنم، دومی و سومین تریک هم رد میکنم. مرحله بعد دیگه فقط باید به حوصله یکم با دست بهش حالت بدیم که همشون به یه جهت باشن و بلند و کوتاه نباشن، فاصله نیافتاده باشه بینشون. خیلی هم نکشید، خیلی کشیدن باعث میشه که کار ما گود بیفته، یعنی حالت مثلا جمع بشه. ما نمیخوایم کار جمع بشه. خب جایی که دیدید به این صورته یه کمی بلند کنید، یه ذره بکشید اینجا، چون فاصله چریک ها از هم کمن، یه مقدار اینجوری با هم جمع شده. به حوصله یه ذره بکشید. یه نکته هم که هست، شما یه کارم دیگه میتونید کنید در انتها وقتی کارنجا یه مقدار کار، خب این مفتولای پلاستیکی هم یکم جمع میشه، با حرارت ملایم سشوار یه ذره بکشید این تخت میشه. الان نیاز نیست، اول کارتون رو قیچی کنید، نخهای اضافه رو دستتون رو کشش بدید، یکی یکی نخها رو ببرید. 3 تا رو با هم دیگه نگیرید که ببرید، ها دونه دونه ببرید، چون احتمال داره از به نخهای بدنم آسیب وارد بشه. پس یکی یکی نخهای تریکه رو بگیرید و برش بدید. دور کاری که برش دادید بعد میتونید اون روش رو استفاده کنید که اگه دیدید کار جمع شد، اگه نشده خب اصلا اوکی، اشکالی نداره. با حالت ملایم سشوار یکم کار تخت‌تر میشه. زیادم نگیرید چون ممکن نخها در برن، نخها خیلی شل بشن و در برن. به این صورت شما الان یه زیر لیوانی خیلی خوشگل دارید که میتونید برای خوردن چای و نسکافتون ازش استفاده کنید و لذتش رو. ممنون میشم نظراتتون رو با ما در میون بذارید.
هر جا هستید خدا یار و نگهدارتون باشه. خدا نگهدار.